بعد چه صفه سلام امی خوبی؟ سلام بفرما آقا دست در نکن سلام عزیزی برا بازیت خود خزالن تشی چی نجمعیم را بزیرو چه صفه یا فی ناسه بیترامتی که را بزیر برا گفته بو ساعت دام کزیر برا هم باید مس دوید برا ازیر نیرم میزا نیرم من بهتره بیرو نیرم میزا امی تو بود بگی نیرم هاش کشی خیلی بعد وقتی بیسارم من اولا خیلی خوب بیره تو دونی ای پایینم چمربند دارم اونسون حساب میرفتی چه صافت جن و تخیگو بزیره برم و تخیگو بیتلقو من ای بیتلقو من ای چه برم ما دوست ندارم زندگی کنی اصلا متن دوست ندارم متن به عنوان یه همسری قول ندارم چی تو دوست دارم چی تو دوست دارم چرا دوست ندارم چی تو دوست داری ترا به عنوان یه همسری من دوست ندارم با وسایت ازم کزیر برا نیرم وسایت چیزی زیاد حرف نمی‌ری زیرو هر دارم شکر نزیر برا هیچ چیز زیاد نیست بکو بعد چیزی وسایت زیاد نمی‌ری یا همش ریزومه در تششونو یا خود به دست خود قشنگ ودا باش تا های سی قدر فکر اتای دستشون تو خود دونی چی برای واسه چی میام میگم نمی‌تونی چیزی باید زندگی کنی خواهم نتری مثلا حالی نیست نمی‌تونم برو کن زن کیسان نیزم زن زن میکنی تا چه بتری سر ما می‌ذاری بس تا چه کنی تا اون میشه دار تا اونی داره خیلی تا چی خری که تاج بخیرم چی خیلی؟ هچی مزیتیو هچی مزیتیو هرچی مزیت تو بود سوری به تیر رسی سودا برسه زده من نبوشه چه صفه کاری مکه چه از ساوند بار خورد یا بود بزنه مثل آلمان یا تسنی کاری مکه چه صفه کاری مکه چه برد بایم نمی‌تونم بگم میخوام نتری بچه مانو چه کشتی یادم نیره بعد وقت فش که من میستم نمیستم فش که سر بوی بسیار سوال مکه هیچ چیزی نذکرم بعد چه صفه بابا بعد آشخا یا بس چه صفه میخوام نتری نمی‌تونم زن کسان یه بچه از دستم کم نبینی تا بخیر بینی بچه وای بس تدتی خواه هرچی مرا که تایدم ها بینی وای بعد بلو تا چه تا چه کده مشت من تازه خویا بود زنده به انا ما درد توشون خیلی چه ما بیری ایتا من انا بس سخت کنم مفهم منتظرش چه من بعد کسی که دیگه آدم نمی‌تونه نیا میتونه تو نزدیکی کسی که دیگه آدم نمی‌تونه کسی تا آدم نمی‌تونه خود نهارم ما بعد وقت وقت تلف نکنی یا بام بسام سایشی برای سر موری دوری چه برای چه سر موری بس سخت اشغال عوضی ما دیروز فیلم تر نشون بدیز نام چه گفتی خیبت اینه بشنی حرفت تر نشونش نام اصلا یادم رفته بی اچه تنه با همون دوی رای چی رو نه هیچ ساقی نداریم هنوز چه صافت جمع چه صافت خیلی چه صافت گفت چه صحبتی سنی او یه دورسته بود کسی چی خواست زندگی کنه باید همدیگه رو دوست داشته بود به خدا آخه زحمت تنه دوست ندارم به عنوان همسری دوست ندارم اصلا من تره دوست ندارم ما فازده تونه خان نبود همین تا که زده من نبود چه خان زده چی من نبود گویانی وارده چه صافت گویانی چه صافت گویانی نیوشی ده ها گویانی خودت گانی خیلی خودت گانی نخیلی چه صافت روان آشخان و دست تل اومده یا بچه از دیدان یه خان بسید مردی کن بسه تتسنی یه خان بسید مردی کتی بسه زب کنی باش تو اصلا تو آدمی و تا همی آدمی که زنده ای هر چی که موسی بتایی روز روسی سخته روز روسی که سخته چه صاف اشغال عوضی هر چی که تشی خرام مخش اما تا شو دقیقه تم باش بریه سکو فش کن چمن خیلی خوبیه من نظر آخرش باید مز دوید بری ما کیلو تیم زندگی که دیروز بهش چمی درد داشتم ولی اون رو خیلی خوبیه
زنی بوی سیمون اصلا با آنها همسری قول نه خواهم نرشته بود نیخوامه فاتت سنی بعد به زنده سی سنه بیش بر سال بس دارو بیری هر آشقالی اومده سی خوش خواست زن حسابه بود اصلا تو دوید زن نیست همون دوید چه از اینه نه ایشا تا زن نیست ایشا تا تا شیطونی فهمه سی؟ اگه چه ما سری تا تی بپاس تو سعی بپاس از تو بپاس چه صافه وقتی حتی آدمی بود اگه حتی آدم بوی با یه بار که تشخیصه با 2 بار با 3 بار دیگه آدمی بوی وقتی که هر روز که تشخیص خیلی تو آدم نیسوی تو شیطونی تو چه ظلمون خیلی رقب شیطون قیافته بس تو نسخ کنه اصلا تو یه ذره یه چند دل سیم و حکیمه نیسوسه با حال که بچمونه از دست دیم الان مزاجش من اول دره این زندگی ما اینطوریه دار ندار مویه کلبه کشکلویه نه زندگی خوبی داری نه وضع مالی خوبی داری دلتا سیما نیسوسه یه چند فچی ما هم بکو زنده به بس واو از این بره از این بره برای چیارو مدو مرده چه صفت مدو مدو برام کن خدا لعنتت که صفت چه روانی چه صافه دمزم دویتی این کارش رو بد به آی پاش بعد درون هم سیشی فقط کار وقت دارم بشی دیونه روانی معلو هرچی من ازم بره تو خدا رو شکر این ویروس مهمون نجرفت چی برای بجرم بسیسی بچه میخوام سعی دستشویی رو درست کنم چهش کور بچنی میره که لهم برد خالی رنده هر زا بچنی برد مزامن بویا بالا این خیلی بچنی هم سمزن سرش بهتر از زنده نیست نیست کاری که انجام یا بو شرینجی بیاری تا عمر داره بچشی داره نه چسیفی کنه زشته چراشی کنم بعد بایم برو بابا بعد برو بابا مرس وای بجنده جیشه سیدی قیافه چه صافته بچه میخواستم شام برن لباسل من تعویض کنم لباسل کار کنم بیام لند ردان چند بچم بیکارم به تا حداقل کاری حالی انجام بدم با این شیطون میتونم هر دقیقه ایستا چله بزنم تو چی بینی پاشم تازه خوبه بود سیتا بجام بیا بذار برم اتاق سیتا برم بجام اتاق نیرم برم اتاق نیرم برو خبر ماجی برم چه صافه لوس برده نیرم بیزان برده اشخاص من بردم میام دست پا بزرگ تو کامل خوب بودن که نبود علی ده دیگه خطابو دوست یاری مخه بابا این همانی چه صفت هرچی به من لرزه تجمه بود دست دارم خدا قسم بی سارتی کنم زده تو ناخوش دایم بس بسی چه رانه فچه ایس آسایی داره افابو خفه و بیلی عاشقا افابو دیونه تو دوید اصلا آدمی شاید آدمی شیطونه شاید شیطون شیطون خوش جونه سه درد دادی و سه زرزلی میشه شیرم خوش جونه سه درد سری چه سر ما وردیه خوش جونه سه بدبختری سر میشه شیریه سیتا بزامی ها سیتا بزامی خدا برای داخل صادر ده نیرم تو برای خبر من تا کار من دارم بیزا نیرم تو زده به نبود چه تو برای من صادر رابط چه صفه نیرم تو برای من صادر چیشه بابا تو برای من صادر عاشقان نیرم کن دزامی برای من صادر دیونه روانی برای من صادر برای من صادر برده بایم بسار برده بایم بزن. دست برای من تو صادر برده برای من صادر چه صفه برای تا کار من دارم هم کار دزام نری برای شیطون چه تو نیت
شیطون يا فا يا بريو لما تعرفش هر چی که تچو هر چی که خواستم بیام نه وما بفوتش الفيروس مهما من جروحتي الفيروس أول من جروح ست نجروح ما لازم نجروح چی وزن به تهزان میره چی ده؟ سعی درشویه بدن درشوی دراز نیست سعیش مهمتره آخرش خواهد سنه دراز کنه و یه کاری ناره شاید دو روز کار داشت تا میخوام چه نشه بکنم تو برای سوی دراز کنم بسم الله این شانس بدی چه مدارم الان یک لن رم خالی تو همراه دوی براتی بهتری تا وقتی تیموسی بخواه قصه روز خش نرون سجی قیافتی از بس دادی بیاد باید چر دام جلومه در دومه اشقار روانی اسمه خير لا قال لا خذوني باش بعد دراسة ستي شين جيبوني الرواني شو الصفتات ورا بزيرو شو الصفة ورا بزيرو فيلم يجري فيلم بس يجري واو تبرد نوم نيت باصة صار تتسجل بخير خد يبني بوشو تازه خويا بو لقد زي باش توصيتي قد پشت خوب و خیلی نکد توار ندم دو خردی خود دونه برانه ترام باسش صفر کنم فقط گرم در مورد منتظر چه چمر بندم هزار بار گرم کو در مورد تیما صحبت نکن بابا جون روانی بابا بابا تو ترام ازن دست ترام ازن نزدیک به 1000 بار دیگم در مورد تیما صحبت نکن سه نفهمی صحبتی کرا سه نفهمی صحبتی کرا نکن سه نفهمی نکن خدا قسم زنده تنابوری کرد فدا استاد برام ما تنفهم در مورد صحبت نکن صحبت نکن باي ماو شو صفة نيرا نيرا طب برا تيمو دوي شيطونه برامي شيدا تيمو دوي شيطونه باسكنو بزي شيطان خطي همراه دوی برفتی نيرا برا انت خيرا بس نی غیروس اصلا از زن من نیست فیس کار من نیست اگر فردی همین ایرو 1000 تا حرف دیش بزنه حرف زشت بزنه اصلا بیس کار من نیست سری سر و بعد وقتی بیسامت را دوست ندارم ترانی خوابات زنده کنم ایتری پیتلق و بر تابرم ایتر تو بسه دوست داری که خواه زفتش کنی پیتلق رو هر موقع پشت گوشت دیری پیش لاغندی و هر موقع پشت گوشه دیری بسه تایی خورد چه بیری از امکانات میتولیه پیش لاغت کدوم کنم برمی پیلیت دراب بیدیم دراستی تلاغت ها هر پیلیت دراب یه تار مو من ازش کنیدم عشق زده خوبیه چه کلیه مدران براستی تلاغه کار خوبی هم چردی نه زندگی روبرای سیم داشتی نه داشتی به تم قشنگ و دنیا بیا نه زندگی آسایی داشته بود این کار به لای نتوستر ما بردی نه داشتی برن کارجانی من انجام بدم هیچ کار مهمی تا انجام نامه تیتو آشکار سکو عطنا تایی پیتلق و بری سکو
این زمان بسط بغل نیکی این زمان للایسی بسر نیکی آقای امپراتور این ویدیوها به درد ما میخوره این حرفایش خریده داره میزنه کلن زدشون کن بله یه روزی به درد ما میخوره که این زن بوچه داره به بچه ما حرف میزنه بله همه ویدیوها رو ضبط نه ویدیو گیرت نارا مثلا دارو بعد بخشی مثل که تاجی زیادی که بینی تازه پشت میخوی ابو سن میلو خم خم چیه بینی و تساقی میزومی ها و تساقی زومی هست چه صافه و خدا خسام امپراتور یه 100 بار که بچه ای روزگاری فقط یه بار یا یه فیلم یا یه ویدیو نشون چی زده تنابوری هرچی امینو گفت من میگم چشم راه بازیرو چه صافه یوی بار براکوه نشینو چه صافه نشینو بزنم چای نیرم بزنم چای کنم نیرم بعد باید چه صافه بزنم چای بر بایو چه صافه مرد بایی تو مزم با استاد کامل خوب اینا کار ندارم ما فعلا کارتون ندارم مثل شما چه اصلاحات کنم اصلاحاتی کنم واسه چی کامل خوب یعنی یاد این پشتبند نداشتم اینجا فکر نیچه چه زمانی برم ها یه چیز زمان نیچه مخوام همه می نراشته برم اگر دای بام نبینه نیترسون این بی‌احترامیه چه امید دارم چه و با چه با خدا قسم بی‌تار شدی یه زمانی او بسه چی میکنم که دنیا بیارخ شدی چی بود معلوم یه پوشم تازه خویا بود آشقالی چه صافاله میزمه ایکو فیلم از چی جور را بزیرو اختالیت بیچن یه زن شرمه هستی بیا بعد وقتی بیساره سوازات تو میزار نیه سنافیتی راسي زاني زيكو مرا اسراتكو اسراتكو كم خوب راز داره بس کارتون نرم تازه چی کامل خوابو بیتارتکو دارتی که نیم میزونی بچه دی دنیا بو ما همو دویده همین مذاکرات لگو همین حرفه لزی چه شدم برای اشتیدم کدام من تو خطو بسی دائما بوی معتاد دمونی بسی دائما رات میرش بعد وقت بیسا دائما ترسم برام من استا بسیکنی ها ستا بازی برام هیچ رای نهشی بازی برام هیچ رای نرم یا فقیر بعد وقتی 25 ساعت بس دارو بری برای چه چیزی مثل بعد چه چیزی من ظاهر مثل بعد بسیمه و هشیمه و تت ربطی دار سیخ چی کنی نیرم اون رخت چه نبی اگر دوست داری مثل همیشه دوباره رب ری بس خدا بوه نیتری کار حال خطا انجام بده اجنم بدی خواه کنه خم دوری سر سرکای آسیا پشت و عمل هم رسون تو خود دوری رمزن نه لچیه دایما مثل نیاسه یا زونه چی منه بخواه یا بیا پوسنده را زبتا وقت قصار ولی اصابانی چه دیمی ارانه بیتار
صبح نادرانی خواهد نیافه این دست بینو صبح نکن اینا کار نرارو سماقش مثل تچن سماقش رد یونه روانی مثل سیستو زنده شو زنده بدبخت شو کل به خراب چه داری داره چه صافه بکو میرم یاسانی آسانی سلام دردی که نه حوصله ذره بعض باد نه سرت بچنی رزیل سرت بچنی چه صاف بخدا قسم فقط صدمه کوچیکی بچه‌ها برسونی اما دوری ایزن مچ این ما دادو چند رزیل بلا کاری چی من نرام بلا کاری اش نرام مثلا موقعش بسشه موقعش بسشه وای تو صبح نکاسم صبح نمیونه دادت من خدایا همسون زنی نمیبینی دوباره قصد داره بچه ما از بین بره خود نابودش بکن این ما کاری از دستمون بد میاد خود ایزن نابود بکن آشقاله امین حق دارم و خود دفاع کنی حق چه دوری وقتا چی بینی زنده خرابه بره هونه بود بره یه شیده بکن چه تیمنی اخی شیده که ما زنده برام ده پسند وجود تام بره یه شیده بکن چه صافه اصلا بگه كل ايه دنيا ايه ختبي لا شي تري خاطش بسونه مش تلاقت برام لا شي خاطش بسونه هیچ کنی خوا وقت ای کل روستا فهمیدن که تزدن بدی لا شي تنخوا باید همون من وار ووسی تا وسش دالیو این زمان دست خلاص نیه زی ساید پاسش تو بپاس قال چه صافه این زمان دست انا خلاص تصني نداری هم زیاد که تاش نیدن اون ووس این نوچلی مونه که این خودل مونه برو مثلا سجی هي نظافت نروی حرف من بزنی هیچ حقی نروی دوستم نرو چه حرف من بزنی جو مخه اوه چه زون صافه ما زون ایبرام صبح نکن زون ایبرام اینا کار ندارم ما کامل لام بیرون فلات کامل بیرون تیاز ردی سیم نشون ایاز ردی در سیم بسوته کار بس تو ما تمنا بند بارون میسی در میارتی اختصرم وقتی که بچه قبلی ما نه کاری چیزی که از بین رفت بسیار الان اون بچه چورم زری جلی چه گناهی که الان زر او جل مدرب مزار شورنه زهنده بیش چه گناهی چی میشه تو از بین برد تو گناه چردی این برایش که لامستیام قصر خطی بچه‌ای که از دستام یادم میره بچه‌ای که از دستام تا به سرم بر زر جل یادم میره تا وقتی که زنده‌ام آسایش نمی‌نه یا زن عاقلی بود زن زرنجی بود بیا برسی خود هونه خود زنی زراکار کسی خود هونه بود چی خیلی امام میگه زندگی مزخرفی اینه زندگی کی صحبت سکی تو برا کوه برا نبو برا برا نبو برا چه صفه برا آشتا برا نبو مکو تو به او نروی خود چه صفه دقیقه بوی معتادی دوری بعد بخت بایم کارش سر مرسیمه زوش تا عمل بخوشی تو چه
بای بچه هچی چه کاری انجام میدی؟ ها؟ چه کاری انجام میدی؟ خستم فقط مثل بچه حکیمه نجران چه تیر ایرو واسی و یا نه تا چه ایرو واسی مزن منی زنه تا پسی نکتشی زنمت فشی کلی سبس زنه یه میرس سکون میترم اسی هنو گناه داره زونش داد بدبخت ببین زونه دانسی دوستش داری اصلا از زندگی تاراتسی چلان بر صحبت کنی یه تارم بوش آزاد کنی سکون به خدا قسم سر رو مورد تفیده اگر 500 میلیون زونه چلی نریم به خدا قسم اگر به پا مموسی بچه تسیم یا کلیت درا بفروش یا هر بلاش داشته خاصه بچه تیم بعد گفت ایخای حتی ایجورش کلا مرز دیونه چه صافه تو اینو 2 متر بچنی بس مشکل خوبه 2 متر خوبه 2 متر هم زیاده 1 متر 1 متر چه باشی کافیه هجی خواهد چیکار خدا وایده براسي خما يا صافي أصل كامل خوابون نيران يا ثانية نيران راس يا ثانية راسي عمل خما تشتيه تش صافت بيرامي ملاقة زليل بوشتهم عمل ما خراب راسي خما يزرد ليش من الصوت کار بسان نرفت خود رات بره هاچ بسر بتسدیم خون دوی سر موقعش بسشه چه لعنت بر شیطون لعنت بر شیطون چه شیطون یه همسون زنینه بجه بکشش و بعد وقت زو بسات نیخی بسات دوست دارم ما بچه گم اسمال چه صفر بکو بطرم ازم بکن چه صفه خودت چه صفری جن بذار کار من انجام بدم بذار کار من انجام بدم چه زراری چه زراری چه زرمیدی تخدودی زنده چه درد نیخری زنده هی بترتری ابو بذارش زنده خوبه هی بترتری ابو هی نابودتری ابو یا بس سیاقچرام چی چرا یه تاسیس کارشی بسات انجام بدی برافو Epo! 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 چه صفه نمیتونم فایده باید بسه صحبتی کنی یه بار دیز بسنه اولی مسجده زور تا ایبرا هیچی بهش نگفتم یه سری که بسه اشقاد صافت ممنون صبر خسته و پس نگو از این زندگی خسته بگیرم این زندگی دیگه سیم فایده نداره خب ببین کیا سن و سال من این زندگی داره ببین کی مثل من زندگیش خراب است همه زندگیش رو به راهه غیر از من 20 ساله هیچ کس رو ندارم نه کسی رو دارم نه زندگی خوبی دارم فقط تنها چیزی که من دارم خدای بزرگی
من یه ماه پیش به تو گفتم که تا بریم یه جایی یه خونه چرایی بکنیم، حداقل یه ماه وایس یه ماه 2 ماه وایسیم که بیایم اینجا اینو دیگه نبینیم. حداقل نه 2 ماه میرفتیم تا وقتی که بچه ما به دنیا بیا. درست پول کرای خونه نداره، ولی تو که درست که بذاشتن داخل یه خونه میرفتن کارجری، میرفتن سر یه کاری حداقل کار میکردن. خدا این چه ویروسی ما را گرفت، همه سرفه نه اشتها واسه ما گذاشته نه سردرد واسه. خدای متعال خودت کمک کن، دوسته کسی رو ندارم. وای وای زدی به پاس تو سعی به پاس تو به پاس بد زنده دیدی فهمی؟ آه زنده خوب خیلی نرو ایش که هم نراره ایتری که مچش کن دیدی خواب بسه چی بدینی آبیا؟ عادتی خواب 500 میلیون زوف تمام برمزی چه صافت تر هرچی چی که تا چوندی هر بدبختی چی دیدی خواستن مبیا بچه گاه بچه ایت سنه کسی چی 25 سال شد بچه داریه بود زده خوب بیدر از دزن سی سنه کسی چی نیتر دست یه زنش بر بیاد تراخش برس زنده سی سنه آخر زنده خیلی ستاو زنده کنی بعد در و این چه صافت جمع کردیه را بزیرو فیلم مجموعه را بزیرو عاشقا را بزیر قواسات را بزیرو چه صافت ایستا بدبخت بیصافی گل به پاکو جمع کردی هیچ که نیت از کاری ست انجام بده کسی نیت نه تایی 500 میلیون زور کنی بریم نه تایی 2 سال داشته بود مجبوری زرد بچشی مجبوری با تحمل که تا زورت درا تاسو چه پیره بود بدبخت بیچاره سران درد کن رمزی سران درد کن بتا اصلاحات کنو بس چی نفهمی خجالت بچش این چه ویروسی بود چه ما را گرفت. این مریض آخرش نکشید صار رو بیه سر کفه صرفه هیچی هم نواسه ممنون دستانک میدم نابود رو بیده از بس هیچی نخردم میدم داغون رو بیده اشتان نامه چی اچی من تو یه فرشی بود
چجوری از دست این خلاص بشیم؟ من فقط نجار رو بچم واسه خودم که نجاران نیستم. من یه مردم، اون یه زنه. میتونه چه بلایی میتونه از سر من بیاد؟ هیچ گوهی نمیتونه بخواد. فقط نجاران رو بچم، نجاران تو و بچم. اون زن شیطون آشغال عوضی اصلا دلش برای هیچ کس نمیسوزه. یا میبینی با یه سنگی میلازه تو شکم، رو شکم اندازه فرد با یه فکری بکن، با یه کاری بکنی. همیشه چه همینجوری واسه تا همیشه ما پلاتون مگه میشه ما همیشه اینجوری نابود بشیم؟ نه به خدا نمیشه. باید یه راه حلی باشه که حداقل یه بار آسایش داشته باشیم. نه چه حرفی. حالا تو فکر کن چند ماه دیگه شده بچه حکیمه به دنیا بیاد. آخه چجوری ما بتونیم با این زن زندگی بکنیم؟ چجوری ما میتونیم فکر کن بچه رو بذاریم داخل اون خونه؟ چجوری ما میتونیم زندگی بکنیم؟ هیچ راهی نیست. بچه هم آسایش نداره. نه به خدا. حتما یه فکری باید بکنیم. آقای پاتو خونه تو بزرگه؟ نه. چی؟ بله. تو بدبختی تو دست بیچاره‌ای. میو ایرو او منی زنی میرو بیا میرو چه صاف تو بدبختی هیچ راهی نداره دست خلاص. ببین چه زنی تو جهان این کارو با شوهرش کرد. چی آشغال عوضی با من کرد. چه صافه مرض بمونم اکا بشی مونه مجید باش خود دیگه چه از اون میخوایی؟ دیگه چرا میخوایی؟ دیگه چرا مطلب داری؟ من بدبخت شد زنده من نابود شد. آخه زنده تو نابود نشده، زنده من نابود شده. بچه‌مو از دست دادم، کار حالی نکردم، خونه خوبی ندارم. این چند سال اصلا زنده واسه من نذاشتی. تو یه زنی همسر من شدی، حالا هم از من جدا شو برو همسر کس دیگه شو. شرط از دست من خلاص کن. Sto zdrowo, ha? Stamy zdrowo. A ja budę spać i برم از رو. چه صافت. سری بپاس. از اول چه پیتلاق من نمی مثلا بپاس. چقدر افسوس بخورم، چقدر حسرت بخورم. تا که این با حسرت بخورم. بدبخت. بیچاره ای. ایسرائیل نداره چه دست بخلاصه. برای چی می‌چه تو دوستش داری؟ چه صافت. بیچاره. میتونه بازار نکنه. میتونه. تو چی میبینی تو چی میبینی زنده خوبی نداری؟ چیقت ما؟ پیتلاق میخوام. چیقت ما؟ دست به تلومه. تو چی بینی بعض خوی نارام کو پیتلاقش بنده؟ بکو. مرده. کو پیتلاق منش دام برم تو. از بس زندگی من نداشتی. پیتلاق زهر ما. برو بزیرو چه صافه.
ری گفتم که من شانس ندارم تو این دنیا. سنگ در اومد. اول کاری سنگ در اومد. چرا همه بدبخت. چی عزیزم واسه نهار یه سادگی همون مرغ که آقای پراتون آورده بذارش ساله تاب بخیر بشه. اشتها نه خاطر معده ما گم خراب نه و باید چه بخرم. ای خدا. مریضم بود جونم نیا. وقتی که مزار بچه موری بینم انگار تازه بچه از دست دارم. هر موقع که نگاهش کنم انگار تازه بچه از دست دارم. چی من سرم دردی کرد. سرم خیلی دردی که نه چی من سرجیزه دارم. قسم بس تیم دنیا نیا عايز چی کتا چام بزنی باید ساخدش کنم چه صافت جا قبل چه قلتی کنی صحبتی کنم چه صافت حتی آرمی
سان سکتشی خیلی آدمی برافو لا تصارم معي دوس نعمل سان سکتشی خیلی آدمی بس تساعدك شو الصفة من نمیدونم باید بچه ما صحبت رقع من نمیدونم باید بچه صحبت غدي شو الصفة صحبت نکن غدي نمیدونم باید صحبت بعد نمیدونم باید صحبت صوبتك ركني من نمیدونم باید صحبت یه بار فقط در مورد بچه صحبت کن تو دورم صحبت آش بابای چه صافت باید بچه ما هشی من صحبت نه میفهمی؟ صوبتك كنو شو الصفة لا تصارم معي يسري معي اشخل رفع هنا معي کن هنا سامي لا تصارم دوس نعمل هزار باید گرم زيادة كيلو هزار باید در مورد بچه ما هشی من صحبت نکن سنة بس هاتشي ما بتو بچه ما هشی من بتونیست رتون هاری بس هاتشي بس ما صارت اللي كانت بتخدم زعفرس بس انا زعفرني شو صفات في سوريا مرة ده برازيلو برازيلو لا لا تتكلم لا لا تتكلم براس الميوي از تو بیرون دست ایزن بمانی تا چه تری بای مای تندر بس کنه تا چه مای تری زندگی بکنی خسته و بیرون بی زندگی میترم ده من انسانم من آدمم خسته و بیرون خدا چی میدونستم خیلی دردی کنه خب دستمال بذار تا بند بسترم چند تربوز داره
یا پشت سرم بندش یه جیره ده بلش کن آه یه سر خدا خدیت خوا نابورو بود است نه بازی زنده مثلا نابود چرا من بدبخت بیچاره چه من تنی فهمی ها انت خبری صفه قدمت متى اسرات كنو برادة چه صفه برادة متى كماش امودي كني نيتري كماش مكني دروني خافي ما مجر اشقال بیچاره شو کن نه و زندگی معوش شو کن ایتون بدبخت شدم فرز بیرون نترس که باشه آکن 1000 تومن خرج مکنه دای با که باشه آچرده مجبورم زندشون نابود کنم مجبورم باید بدبخت شو